کافیه یه بار بپزیش، دیگه سراغ بیرونیا نمیری. قبل از هر چیزی دکمه سابسکرایب و زنگوله رو بزنید تا بریم سراغ آموزش امروزمون. 2 پیمانه شیر ولرم، 1.5 قاشق غذاخوری خمیر مایه، 3/4 پیمانه شکر. با هم مخلوط کنید. یک عدد تخم مرغ و 1 عدد سفیده تخم مرغ اضافه و یک دست کنید. نصف پیمانه کره ذوب شده و 1 قاشق غذاخوری سرکه سفید اضافه و مخلوط کنید. شش پیمانه آرد، یک قاشق چایخوری بیکینگ پودر، نصف قاشق چایخوری نمک. با دست ورز بدید تا خمیر جمع بشه. برای اینکه کانالمون رو گم نکنی و از آموزش‌های جدیدمون خبردار بشی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. داخل یه ظرف رو چرب کنید. خمیر رو داخلش بذارید. روش رو بپوشونید و 1 ساعت استراحت بدید. سطح کار رو آرد پاشی کنید. خمیر رو روش بذارید. به 16 قسمت مساوی تقسیم کنید و چونه بگیرید. عزیزان، برامون خیلی جالبه که بنویسید از کدوم شهر یا کدوم کشور هستید و غذای معروف محل زندگیتون چیه. توی کامنت ها برامون بنویسید که چه غذایی رو دوست دارید آموزش بدیم. روشون رو بپوشونید و 15 دقیقه استراحت بدید. خمیر رو با قلتک پهن کنید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. از یک طرف به این صورت رول کنید. انتهای خمیر رو هم فیکس کنید و داخل سینی فر بچینید. بعد اینکه 15 دقیقه استراحت دادید، به 1 عدد زرده تخم مرغ، 1 قاشق شیر و 1 قاشق سرکه سفید اضافه و مخلوط کنید.
روی نونها رومال کنید. کمی کنجد بپاشید و 25 دقیقه داخل فر از پیش گرم شده با دمای 180 درجه بذارید. به به، بافت نرم و پنبه‌ایشو فقط ببین، فوق‌العاده است. نوش جان. اگه این آموزش رو دوست داشتید حتما ویدیوهای دیگمون رو هم که توی کانالمون هست ببینید. مطمئنم خوشتون میاد. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.